مینوی فرمول از دیفاین نیم شروع میشه صحیح. باز اینجا میم سه کو اول میم دینمی دیفاین نیم چی کار بود داره صحیح کو. ما اینجا اول میم اینها را ما دیلیت کردیم پاک کردیم صحیح. پول را جمع میکنیم مساوی میگم سلری جمع و تایم صحیح. انتر کردیم صحیح. اینجا که ما بیم یک دقیقه یک جای دیگه وارد است. صحیح. پول را که ما جمع کردیم میم اینجا مساوی انمی پول جمع انمی پول باز انتر صحیح. اینجا که ما قرار بودم کرسر ماوس را برای ما میگه شما دی 5 ای 5 جمع کردید. ما میخوایم نه با جای دی 5 ای 5 نامی از این میگه چی است سیدری جمع تایم باید بینه. باز این صورت ایرا پاک کردیم میم ایرا انتخاب کردیم میره که انتخاب کردیم باز میره دیفاین نیم میکنیم. دیفاین نیم انا با نام ثبت کردن صحیح. اینجا نامش و اینجا لیست انتخاب است اوکی کردیم صحیح. بعدن اینجا میم سه کو ایرا انتخاب بعدن میم اینجا دیفاین نیم کردیم و اوکی کردیم. اینجا نام آمده و اینجا پایین لیست انتخاب شدگی است صحیح. حالا اگر اینجا بیم میم دیوز این فرمولا میگم سلری جمع اوور تایم صحیح. باز انتر کردیم اینجا که ما قرار داریم میگه شما چی را جمع کردی سلری جمع اوور تایم جمع کردی صحیح. برتانش ایره باز پایین کش کرد و تمام لیستان ایمه صحیح. یعنی اینجا سلری جمع اوور تایم سلری جمع اوور تایم سلری جمع اوور تایم و سلری جمع اوور تایم. خب این موضوع ما خلاص شد. حالا اگر بخوایم وقتی که ما اینجا کرسر ماوس را قرار بدیم میگه دا ماش اسکیس اینجا برای ما میگه دی پایین نه ما میخوایم با جای دی پایین نمیازی بیایم ماش از حامد جاوید است نه باز نیم انتخاب تا به اینجا صحیح. با اینجا کریت فرام سلیکشن ایرا کلیک و ایرا اوکی. بعد از این را یس کردیم نه سر ماش قرار داره میگه این ماش اسکیس این ماش از حامد است. این ماش اسکیس این ماش از جاوید است. این ماش اسکیس این ماش از عمر است. این اسکیس از عمران است. این اسکیس از کامران است صحیح. نشان میتونی. بعد از این خب حالا دنی منیجر چی کار کرده میتونیم. یعنی کار را که در اینجا ما کردیم دنی منیجر سب میشه. یعنی او تنظیم کننده است نه مدیر است. اینجا سه اینمی کار را که ما کردیم ایرا ما دوباره کردن میتونیم تا که ایرا ما پاک نکنیم صحیح. ایرا ما مثلا میخوایم پاک کنیم باز پاک کردن میتونیم. نو ساخته میتونیم نو بزنی شما رو میبرد در استقامت اولی صحیح. فهمیده شد نه. یا اگر ما اینجا بیم دی کار دی فرمول کونا میخوایم یک چیز را زیاد و کم نماییم باز بیم دیدید دو میتونیم یک چیز را زیاد و کم نماییم صحیح. نه ما ایرا فعلا دلیت میکنیم. خوب ایرا وقتی که ما دلیت کنیم سه کو یک دفعه که دوباره اینجا کار کردن میتونیم تمرین کردن میتونیم تا که پاک نکنیم. ایرا که پاک کنیم کلوسی صحیح. فرمولای ما نادرست شد یا نشد نادرست شد نه چرا کاری که کردیم اونجا سب بود را پاک کردیم این از بین رفت. نئی موضوع ما بود در دیفاین نیم. موضوع بعدی ما اینجا ما قرار داریم موضوع بعدی ما فرمول است. فرمول ایدیتینگ معنی اضافه کردن در فرمول صحیح. صحیح کو ایدیتینگ ما اضافه کاری را میگم فرمول در فرمول در داخل فرمول ها. اینجا ما اول میم اینجا مساوی میگم انمی پول جمع انمی پول جمع انمی پولی جمع کردیم میگیم این مجموع که ما آوردیم مجموع از کجا آوردیم کی برای ما پول داده صحیح. مثلا روزانه ما کار میکنیم در مارکت یا در سراپی یا در دکانداری میگم این لیست ما از کجا جمع کردیم صحیح کی داده. باز وقتی که ما بزنیم میگه پرسیدنت لیست از کجا آمده. اگر یادتون میاد در اوم منو در بود اسپیشال بخوانده بودیم این موضوع را. اگر بخوایم میره پس بشیم باز میم سه ایرو هم اینمی لیست از بین میبره و ریمو پرسیدن اگر بزنیم هم لیست ما از بین میره صحیح. یا ما اینمی 67 پول یا اینمی 2 پول به کیو کی داریم. این 2 پول ما به کیو کی داریم داره انتخاب کردیم باز میم اینجا دیپندنت اینمی پول به کی داریم صحیح. اگر بخوایم میره پس باشیم میگه سه دیپندنت ریمو دیپندنت صحیح. ایره کلیک کو پس ای از بین میره صحیح. یا ما میخوایم نه چقدر فرمولی را که ما ساختیم برای ما باید معلوم شود صحیح. با شروع فرمول را دیگه تمام فرمولایتان میاد روی صفحه صحیح.
یا اگر کدام فرمول ما غلط کردیم وقتی یعنی بعض اوقات فرمول ما نادرست میشه، میخوایم اینا درست شدگی برای ما نشان بدیم، میگه ما شما در کجا غلطی کردید تو فرمول. میم یک فرمولی غلط میسازیم، میم اینمی پول جمع اینمی نام جمع شد، نه پول جمع نمیشه، نه باز سر از قرار داره میم ایرور چکینگ، ایرا باز میگه برای ما نشان بده، یعنی چی رو جمع بدیم، کالکولیشن استپ نشان بده، کلیک کو برایتان میگه دا جمع کامرا. صحیح؟ اینجا چیکار میکنم؟ میخوایم نه ادیت این فرمولا بار، دی فرمولا بار ما میخوایم اضافه نمایم، اینجا خود نشان داد، میخوایم اضافه میکنیم، ایرا کلیک کو، ایرا کلیک دی باز ریزیوم، ایرا دی اینجا در فرمولا اضافه کو. صحیح؟ اینجا غلطی کرده بودیم، نه اینا پول انتخاب کنیم، باز اینتر کو. صحیح شد یا نشد؟ باز ریزیوم. صحیح؟ و اگر میخوایم همین فرمول ما غلط باشه ایگنور خوانده بودیم، ایگنور می انشالله در مینوی باید. صحیح؟ باز اینو کلوز کردیم. صحیح کو. وقتی که فرمول ما درست شد، وقتی که فرمول ما درست شوه نوعی باز میاد نه نمیسه. اینجا فرمول دیگه هم غلط داره. خب خیلی او موضوعات دیگه است. خب صحیح کو. وقتی که فرمول ما درست شوه باز نمیسه، اونجا ما پایین فرمول غلط داریم، به خاطر میاد. خودش چی کار میکنه؟ ایوالوت فرمولا ای برای ما نشان میده، میگه آیا این فرمول است یا فرمول نیست. این را کلیک کو برایتان نشان میده، میگه حامد جمع حامد جمع اف نام پول جمع میشه، نه نمیشه، نه صحیح. خب دی ایوالوت فرمولا برای ما نشان میده، میگه آیا این فرمول است یا فرمول نیست. اگر در مابینش امو علامه منفی و جمع آمده بود خوب فرمول است، اگر نبود فرمول نیست. این فرمول است، نه در مابین جمع آمده. صحیح و سر از این ما قرار داریم. صحیح کن میخوایم این فرمول است یا نیست. نه سبی تنها است، جمع و منفی داره، این تقسیم ضربی چیز نداره، نه این فرمول نیست. او که فرمول است به شکل فرمول میاد، او که فرمول نیست و به شکل فرمول باز نمیاد. درست خود سبی مخالفه شد، این مخالفه شد. صحیح. موضوع بعدی ما واچ است. واچ مانا دیدن یا پیدا کردن. صرف این لیست است، این لیست ما میخوایم ثبت نماییم، این واچ میکنیم، واچ کردیم، این اد واچ کردیم. صحیح اد کردیم. صحیح یک لیست دیگه میسازیم، اینجا ساختیم، اینم اد واچ کردیم. صحیح مثلا ما اینجا لیست داریم، لیست شاگردای دباجی، لیست شاگردای 12 بجایی. صحیح نورا یک عنوان دادیم، نه اما عنوانش اینجا ما ثبت میکنیم. یا لیست ساختیم، این امو کمپانی کامپیوتر است، یک قدر کارمند داریم، او لیست بالا میدل بود در کمپانی دل یک قدر کارمند داریم، نه ما میخوایم آلی ایرا خواهر سب کردیم، نه آلی هر کمپانی که برای ما کار شد امو کمپانی رو دبر کلیک ما را میبرد اونجا. صحیح این واچ ما پیدا کردن در اول ذخیره میشه، بعدا اون را میتونیم برویم. صحیح باز اگر بخوایم اینمی یک کمپانی ملاق باشد از بین را باز دلیت پاک میشه کمپانی، اگر کمپانی نو ذخیره میکنه باز نو ذخیره کردن میتونی. صحیح شد. این موضوع ما تا به اینجا بود خلاص شد. موضوع بعدی ما که داریم او اگر یادتان میاد ما فرمول 1/1 خوانده بودیم. صحیح در کنترل در مینوی هم خوانده بودیم. خب یک بار دوباره کار میکنیم، میم اینجا یک فرمول میسازیم، این دینامیست آمد نوشته کردیم 1/1. صحیح یه ضرب میدیم نامه، یعنی 1 صحیح 1 ضرب یکی پایین، یکی بالا ضرب یکی پایین. صحیح 1/1 یک میشه. خب میم اینجا میگم یک کامپیوتر است دوست افغانی. صحیح شد. یک کامپیوتر فروشی داریم، دکاندار هستم، این امر اینم انتخاب کردیم تا به آخر هر چی خالیست که برایتان کار است هم کلیک کنید. بعدن میم مینوی هوم، مینوی دیتا آمدیم. صحیح بعدن میم در وات اف انالیسیس با دیتا تیبل دی اینپوت سیل، آرا اینپوت سیل یکی بالا دی پایین میم کالم اینپوت سیل دی یکی پایین. صحیح بازی رو اوکی کردیم. صحیح کو اینجا میم میگیم سی کامپیوتر امروز فروختم چند افغانی میشه، جوابش میاد نمیاد. چرا نمیاد؟ اینجا یک موضوع ما مانده بود، نه اینجا اگر اتوماتیک فال شو اتومات جوابش میاد نمیاد، اگر منوال و یا اتوماتیک اکسپت فور دیتا تیبلی فال شو با جوابش نمیاد.
یک دکاندار دیگه آمد 20 کامپیوتر گرفت، یک دکاندار دیگه آمد 12 گرفت، یک دکاندار دیگه آمد 7 دانه 6 دانه برد. جوابش نمیاد. حالا در این صورت ما باز اگر دی قرار داشتیم باز کالکولیت نو میزنیم، اگر قرار نداشتیم مثلا دیگه جا هستیم باز کالکولیت نو میزنیم. نو کالکولیت چی در هر جای صفحه که بچا کالکولیت نو همیاره که ما کار میکنیم بازی دیگه نه جوابش میاد. اگر اینجا اتومات پال شد باز بینمی دوی چی حاجت نیست، نوشته کرده برو دیگه جوابش میاد. صحیح شد. نوین بچی دست امروزی ما. خدا حافظ و نگهدارتان.